با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP پروبوک 4540 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و باتری رو از دستگاه خارج میکنم به این صورت. رم ما در این قسمت قرار داره که ابتدا باید درب قاب باز کنیم که این دوتا زبون‌ها رو به سمت داخل فشار میدیم و درب قاب باز میشه. خب رم در این قسمت قرار داره که مدل اون رم دیارتریه که در پایان این ویدیو با نحوه خرید اون شما را آشنا میکنیم. خب برای باز کردن رم ابتدا با فشار دست زبون‌های اونو آزاد میکنیم و رم رو خارج میکنیم از دستگاه و برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا طبق ادامه ویدیو این کالا رو خریداری کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.